درود، من فربه‌تی شزوانی روزنامه‌نگار محقق هستم. زمانی که در شهر یروان پایتخت ارمنستان این اتوبوس‌ها رو دیدم ذوق‌زده شدم، چون میدونستم چند ماه قبل شرکت واحد اتوبوسرانی تهران هم به همین کارخونه سفارش داده بود. اون زمان وقتی قرار شد اتوبوس‌های جدید از گمرک به تهران بیان، من برای تهیه گزارش به بندرعباس رفتم. ولی به دنبال قطع شدن اینترنت انتشارش رو کنار گذاشتم. اما حالا که یوتانگ رو اینجا دیدم تصمیم گرفتم گزارشمو منتشر کنم. این جدیدترین اتوبوسیه که وارد خیابان‌های تهران شده. من فربه‌تی شزوانی روزنامه‌نگار محقق هستم و میخوام براتون تعریف کنم چطور شد که نخستین مسافر یوتانگ شدم. از اونجایی که من حداقل 30 سال سوار اتوبوس میشم و خیلی نکته ها رو دربارش میدونم، وقتی شرکت واحد گفت 15 دستگاه اتوبوس جدید رو قراره از بندر شهید رجایی ترخیص کنن و به تهران بیارن، تصمیم گرفتم باهاشون همراه بشم. چون من میدونم مسافر اتوبوس بودن به چه معنیه و یک اتوبوس در تهران چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه. از ماشین اصلاح صورت براون گرفته تا خودرو پورشه یا موتورسیکلت دوکاتی، در اینترنت ویدئوی باز کردن هر محصولی رو میشه پیدا کرد. اما من در بندرعباس شاهد آنباکسینگ و آماده سازی اتوبوس 0 کیلومتری بودم که قیمتش 45 میلیارد تومنه. بعد از ترخیص سری نخست اتوبوس‌های دو کابین جدید پایتخت از گمرک که تعداد 15 دستگاه بود، همزمان 15 راننده ماهر و با تجربه مأموریت داشتن تا این محموله رو برای پیوستن به ناوگان شرکت واحد اتوبوسرانی تهران در جاده‌ها برونن. اونجا بود که تصمیم گرفتم مسیر 1400 کیلومتری بندرعباس تا تهران رو مسافر همین اتوبوس‌ها باشم، چون بهترین فرصت ممکن بود تا به ویژگی‌هاش پی ببرم. فرمون که اصلا کاملا برقی بسیار عالیه. چرخش لاستیکا خیلی بهتره. ماشین دیگه خیلی کمتر میچرخید نسبت به سری‌های قبل، ولی اینا خیلی محدودیت پیچیدنش بهتره. خیلی پیشرفت کرده اتوبوس‌ها، واقعا عالی شده. اتوبوس دو کابین در واقع دو اتوبوسن که به هم دیگه چسبیدن. این قسمت اتوبوس که دستگاه‌ها و سنسورهای حساس و پیچیده‌ای داره، در واقع مفصلیه که دو کابین رو به هم متصل می‌کنه. اتوبوس دو کابین جدیدی که برای خدمات رسانی در تهران خریداری شده 18 متر طول داره. بنابراین اگر دو دستگاه از اون پشت هم توقف کنن، طولشون برابر با یک فروند بوئینگ 737. هرچند رانندگی در پیچ‌های تند با چنین اتوبوسی کار ساده‌ای به نظر نمیرسه، اما سازنده اون هنگام طراحی دقت کافی به خرج داده تا هیچ مشکلی پیش نیاد. اگر فرض کنیم این دو کابین اتوبوسه نهایتاً اینقدر بخواد خم بشه، شاید نگران باشید که بخواد جمع بشه، اما قطعاتی که زیر پای منه اجازه این اتفاق رو نمیدن. همونطور که می‌بینید الان اتوبوس اونقدر چرخیده که دیگه پشتشو نمیشه دید. الان اگه روی آخرین صندلی اتوبوس بشینم، مسافری هستم که میتونم کابین جلو رو موقع چرخیدن ببینم. حالا ماجرای سفرم با اتوبوس‌های دو کابین 0 کیلومتر در مسیر بندرعباس تا تهران رو براتون تعریف می‌کنم. اگر خبرنگار هستید و با خودتون میگید خوش به حال رضوانیه که به این مأموریت رفته، ازتون خواهش میکنم صرف نظر کنید. وقتی دارید همزمان با 15 اتوبوس سفر میکنید، هر قدر این دکمه رو فشار بدید اما راننده توقف نمیکنه، چون هیچ ایستگاهی وجود نداره مگر اینکه به شهر بعدی برسن. همین که برای استراحت و سرویس بهداشتی خیلی دیر بدید توقف میکنن، چون هر بار توقف به این معنیه که 15 اتوبوس در نقطه امن پارک کنه. شبا که میرسیم به توقفگاه ماشینا رو تو ردیف میذاریم، توخرسانیاشون تزریق کامل میشه تا باک خالی نمونه، چون برف و یخبندون هم داریم مشکلی نداشته باشیم طی مسیر. از امداد هستیم برای پشتیبانی اتوبوس هایی که قراره تو این مسیر حرکت کنن. نیازی به رسیدگی فنی داشتن، ما اینجا هستیم. الان همه درهای اتوبوس بسته است و صدایی نمیشنویم، اما وقتی باز میکنم
هنگام طراحی و ساخت این اتوبوس چنان به درزگیری دقت کردند که شما صدای مزاحم بیرون رو خیلی کم میشنوید. اما درو باز شد. از اونجا که آلودگی صوتی تهران یک معضل فراموش شده است، من تصمیم گرفتم یک آزمایش انجام بدم. این یک نرم افزار دسیبل سنجه. هر قدر بلندتر صحبت کنم این عدد هم میره بالا. الان این CG 125 که بیشترین آلودگی صوتی رو در تهران ایجاد میکنه. شما لطفاً گاز بدید، من میخوام سوار اتوبوس بشم. خب همینجوری ادامه بده. حالا درا بسته بشه. جادهش خیلی خطرناک و خسته میکنه آدمو. چالوس خوب بود؟ چالوس که بدتره، با این دو کابی نمیشه. در میان راه وقتی به محدوده تنگه زاغ رسیدیم با مه مواجه شدیم. معمولای ترافیکی عجیب غریب کارخونه و اینا خیلی سخته میشه. خطرهاش 2 برابر از خطرهای ماشینای سنگینه. یعنی موتورسوارای متخلف تو تهران بیشتر شعار میترسونن تا این کامیونا؟ شک نه، 100%. اگر شما هم مثل من زیاد سوار اتوبوس میشید، حتما تا الان متوجه شدید که دستگیره بعضی از مدل‌ها یا اشتباهی طراحی شده، یا محل قرارگیریش اشتباهه، یا اینکه به قدر کافی محکم نیست و میشکنه. اما وقتی دستگیره یوتانگ رو امتحان کردم، مطمئن شدم برای تهران مناسبه. الان وزنمو کامل روش انداختم و هیچ مشکلی براش پیش نیامده. دستم هم زیاد اذیت نمیشه. حتی میتونم این کار رو انجام بدم. همه اتوبوس‌های شهری چه ساخت داخل باشن یا وارداتی چکش نجات دارن. در مواقع خطر مسافران با کمک اون میتونن شیشه رو به راحتی بشکنن و خارج بشن. اما با این وجود بعضی از مسافران بهش علاقه دارن، میکنن، میذارن توی جیبشون و با خودشون به خونه میبرن. وقتی به سیرجان رسیدیم، هرچند تا به حال این شهر رو ندیده بودم، اما در اثر شدت خستگی راه رفتم توی اتاقم و بیهوش شدم تا الان صبح خیلی زوده و سیرجان رو به مقصد نائین ترک میکنیم. 5 صبح هم که از خواب بلند میشیم، میایم مشغول به کار میشیم، میریم تو خیابون مثل بچهای نیروی آتش نشانی میمونیم. معلوم نیست چه اتفاقایی تو این شهر میخواد بیفته. فشار عصبی رو راننده بسیار زیاده. خط ویژه اصلا ایزوله نیست. راهبند گذاشتن، هرچی بوق میزنی، هرچی چراغ میزنی، اصلا توجه نمیکنن. دارن با هم دیگه صحبت میکنن، راهبند رو باز نمیکنن. اگه هم باز میکنن، هول میدن. وقتی میره میخوره به جدول دوباره برمیگرده. به محض اینکه وارد نائین شدیم، در میدان طالقانی 2 خودروی عبوری با همدیگه تصادف کردند. دلیلش این بود که حواسشون رفت به کاروان اتوبوس‌ها. تجسم کنید مسافری با صندلی چرخدار در ایستگاه منتظر ایستاده. وقتی اتوبوس میاد این دکمه رو فشار میده. راننده مطلع میشه که یه نفر با شرایط ویژه توانیابان در ایستگاهه. بنابراین پیاده میشه، میاد و این سطح شیبدار رو که در خیلی از اتوبوس‌ها در نظر گرفته شده باز میکنه و صندلی چرخدار میاد بالا. کمربند ایمنی هم براش در نظر گرفته شده تا ثابت بمونه و حرکت نکنه. هرچند موقع طراحی این مدل اتوبوس به حقوق توانیابان توجه کردن، اما یک مشکل بزرگ وجود داره. وقتی قسمت آقایان از خانم‌ها جداست، مردها جلو هستن و خانم‌ها عقب اتوبوس، اگر مسافری که روی صندلی چرخدار نشسته خانم باشه، آیا میتونه وارد قسمت مردونه بشه؟ حتی اگر پدری فرزندش رو با کالسکه به گردش میبره، آیا سوار اتوبوس هم میشن؟ آیا ازدحام ایستگاه‌ها یا درون اتوبوس اجازه ورود کالسکه رو میده؟ سوال اینجاست. اگر شرکت واحد به رانندگانش بگه که به همه مسافرهای توانیاب کمک کنن، آیا مسافران برمیتابن؟ آیا کسی فریاد نمیزنه آقا ولکن بریم دیرمون شده؟ پس بنابراین فقط امکانات و تجهیزات فنی کافی نیست. ما به زیرساخت فرهنگی هم احتیاج داریم. الان صبح روز سومه و قراره که نائین رو به مقصد تهران ترک کنیم. بعد از پایان سفر جاده‌ای و رسیدن اتوبوس‌ها به قم، بدنشون داره شستشو میشه. تجسم کنید شما راننده اتوبوس هستید و ناگهان یک موتورسوار جلوتون سبز میشه.
تازه من پامو آهسته روی پدال ترمز فشار دادم. اگر ترمز میخ میکردم مطمئن باشید تمام صندلی‌ها جدا میشد و از شیشه جلو میپرید بیرون. وقتی بدون راهنما زدن میپیچیم یا از فرعی وارد اصلی میشیم، حساب نمی‌کنیم که راننده اتوبوس نمیتونه مثل یه خودروی سواری معمولی ترمز کنه. واقعا کارتون سخته ها. من بخوام یه ترمز بزنم باید 20 متر جلوتر تصمیمام بگیرم. ناگهانی یه ترمز بزنم 100 نفر بریزن و احتمال دست و پا. بله. بعد همه برمیگردن به راننده میگن بلد نبود. نمیگن موتور سوار پیچید جلو. بیا یه بغلت بکنم. خدا به شما صبر بده با این موتور سوارا. مرسی. هنگام شستشو بدنه اتوبوس‌ها کامل تمیز نشد و انگار هنوز گلی بود. الان دلیلش رو بهتون میگم. اتوبوس‌ها از چین تا کشور مقصد صادرات مسیر طولانی دریایی رو طی می‌کنن که ممکنه بین چند هفته یا چند ماه باشه و در این مدت روی عرصه کشتی نگهداری میشن. برای اینکه نمک دریا و هوای شور، رطوبت بالا، باران اسیدی، گرد و غبار صنعتی یا تغییرات دمایی شدید به وسیله نقلیه آسیبی نرسونه، در کارخونه موم محافظتی حمل و نقل روی بدن پاشیده میشه. این موم که ما فکر می‌کنیم گله، یک لایه محافظ موقته تا از خوردگی، زنگزدگی و اکسیداسیون رنگ جلوگیری کنه. پس برای همین به سادگی و با یک کارواش معمولی پاک نمیشه و حذف کردنش به حلال نیاز داره. از اونجایی که نظافت کامل بدنه اتوبوس‌های دو کابین باید در تهران انجام میشد، قم رو ترک کردیم و به مسیر ادامه دادیم. ما از بندرعباس تا تهران 1400 کیلومتر مسافت طی کردیم اومدیم. این ماشین نسبت به ماشین قبل خیلی راحت تره، راننده خسته نمیشه، گرمکن صندلی داره، ویژگی‌های خیلی خوبی داره. منتقل کردن اتوبوس‌های یوتانگ از بندرعباس به تهران کار بسیار دشواری بود که رانندگان بدون اینکه کوچکترین خط و خشی روش بیفته با موفقیت از پس این مأموریت بر اومدن. اتوبوس‌های جدیدی که اومده یوتانگ، اینام یوتانگ بود. می‌بینید به چه وضعی افتاده؟ انقدر کار کرده. یوتانگ یک کارخانه شناخته شده تولید اتوبوس در چینه که محصولاتش رو به بسیاری از کشورهای جهان صادر میکنه. سازنده این اتوبوس گفته 77 نفر مسافر میتونن بایستن. یوتانگ 77 نفر بعد از حداقل 15 سال اتوبوس دو کابین وارد تهران شده و اتوبوس‌های جدید باید جور این 15 سال کمبود اتوبوس هم بکشن. زیباییش که خیلی چشمگیره، تعداد صندلیاش خوبه. اگه این اتوبوس‌ها تعدادش بیشتر بشه، فواصل زمانی حرکتشون خوب باشه، مردم استفاده کنن، دیگه از سواری‌های شخصی خودشون استفاده نمی‌کنن. خیلی خوبه. امیدوارم که تو نگهداریش مردم دقت کنن، مخصوصا این روکش‌های صندلی‌ها رو پاره نکنن، چون استفاده مال ملته، مال مردمه، مال مردمی که حداقل کارمندن دیگه. کارشون روزمره 2 بار 3 بار 1 بار 2 بار بتونن استفاده کنن، در رفت و آمد ازش استفاده کنن. هرچی خودرو خوب و گرون قیمت وارد میشه برای یک شخص یا برای یک خانواده است. ولی اتوبوس هر قدر گرونتر باشه ما سوارش میشیم، نه پولدارها. غیر از اینه؟ بله دقیقاً همینطوره. الان این اتوبوس داره خدمات ثانی میکنه، اما قسمت ویلچر توی بخش مردان است. یعنی اگر خانمی با کالسکه یا صندلی چرخدار سوار بشه، آیا میتونه ازش استفاده کنه؟ راننده‌هایی که از بندرعباس تا تهران با این اتوبوس اومدن از صندلیش تعریف میکردن. این صندلی همچنین فن خنک کننده و گرم کن داره. یه سری باگا داشته، اونا رو همه برطرف کردن. بحثی ایکاسش بوده، برای حجم مسافرها سوار می‌کردن اون رفع شده. بی صدایی سایلنت بودن موتوره که خیلی تاثیر داره، صدا اصلا بیرون داخل اتوبوس نمیاد. ترمزدستی این اتوبوس برقیه و خوبیش اینه که اگر درها باز باشه خودش فعال میشه. این دکمه‌ایه که در مواقع اضطراری به راننده کمک میکنه تا علاوه بر اینکه هر 3 در همزمان باز بشه، فلاشر هم روشن میشه. مسافرها چه واکنشی دارن؟ تشکر میکنن، برای راننده ممنون، اتوبوس خوبیه. ببین اول راننده مهمه به نظر من، چون 8 ساعت و 30 دقیقه داره پشت فرمون میشینه. راننده اگه راحت باشه سرویس بهتری میتونه به مسافرها بده. مسافرها هم که راحت، جاش بزرگتره، داخلش تمیزتره، کولرش، بخاریش، آپشنایی که داره واقعا بی‌نظیره. حتما تا الان با این صحنه مواجه بودید که بعضی از رانندگان اتوبوس وقتی از ایستگاه میخوان حرکت کنن، ابتدا راه میافتن بعد درها رو میبندن. اما این اتوبوس تا زمانی که درها کاملا بسته نشه به راننده اجازه نمیده که حرکت کنه. پس بنابراین مثل بقیه جای دنیا اول در رو میبندم بعد حرکت میکنم.
مسافری لای در گیر نمیکنه، اتفاقی نمیفته. این برای راننده هم به نظر من یه نوع آپشنی که عالیه. باید همیشه رو همه ماشینا این آپشن فعال باشه. یکی از امکانات این اتوبوس که من خیلی خوشم اومد و مطمئنم برای تهران مفیده، اما شرکت واحد قانونی برای استفاده ازش نداره، وجود این میکروفون مشتیه. راننده میتونه با مسافران درون کابین صحبت کنه. اگر این یکی دکمه رو بزنه، میتونه با راننده هایی که اطرافشن وسایل نقلیه دیگه صحبت کنه. و همه این رو میدونیم که چقدر مهمه در تهران راننده اتوبوس بتونه با موتورسوارای متخلف یا رانندگانی که عجولن صحبت کنه. ببینید موتورسوارا دائم از اطراف اتوبوس رد میشن. الان مثلا خط ویژه است، ببین موتورسیکلت. خب اینا باعث میشن که هم اطراف اتوبوس خط و خش بیفته، هم ریسک رو زیاد میکنه. الان نگاه کن اون ماشین اینجوری با اون سرعت سبقت گرفت رفت. نباید این کار رو انجام بدن. فقط واردات اتوبوس کافی نیست، باید ببینیم آیا مسیرش امنیت کافی رو داره.